سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. من میسا هستم و امروز با هم دیگه میخوایم سوالات کنکور 1401 رو بررسی بکنیم. همونطوری که یادتون میاد من پارسال تمامی سوالات کنکور 1400 رو توی یه ویدیو براتون ضبط کردم که خیلی ویدیو طولانی شد، اما امسال برای بررسی کنکور 1401 من تصمیم گرفتم که رشته ها رو، یعنی توی هر درس 2 تا رشته رو بررسی بکنم که هم تایم ویدیوها کوتاه‌تر بشه، همین که بعداً اگر خواستین پیدا بکنین راحت‌تر بهش دسترسی داشته باشین. توی ویدیو امروز با همدیگه سوالات زبان، ریاضی و تجربی رو بررسی میکنیم. یه تغییر دیگه هم که دادم این هستش که من قسمت ریدینگ رو از هر دفترچه برداشتم و فقط پارت A و B رو با هم دیگه بررسی میکنیم که بیشتر تمرکز روی گرامر و وکب، چون اکثر کسایی که بعد کنکور حالا به من ایمیل زدن یا اینستاگرام دایرکت دادن یا به هر نحوی سوالاتشون رو میپرسیدن، بیشتر توی پارت اول و دوم مشکل داشتن تا توی ریدینگ. واسه همین منم برای اینکه تایم ویدیو خیلی طولانی نشه و برای اینکه تمرکز بیشتر روی گرامر و وکب باشه، توی هر دفترچه برای بخش زبانش فقط پارت اول و دومش رو با هم دیگه واردش میشیم و بررسی میکنیم. اما قبل از اینکه درس امروز رو شروع بکنیم، اگر که دکمه قرمز سابسکرایب روش کلیک بکنید، زنگوله بغلش رو هم بزنید، شما همیشه اول نفر خواهیم بود که ویدیوهای ما رو میبینین، لذت میبرین و کلی مطالب آموزشی خوب ازش یاد میگیرین. بقیه راه ارتباطیمون هم این گوشه هست. داخل تلگرام حتما یادتون نره که فایل درس رو بردارین، اگر درسی تخته داره، فایل PDF داره، هر چیز داره اونجا هست. و داخل اینستاگرام هم که براتون اخبار ساعت بندی شده، انگلیسی در 1 دقیقه و کلی استوری های متنوع میذاریم. بریم سراغ کنکور 1401 که با دفترچه ریاضی شروع میکنیم، یعنی دفترچه عمومی رشته ریاضی. لینک ویدیو و بررسی سوالات پارسال رو هم زیر این درس براتون گذاشتم تو قسمت دسکریپشن، اگر خواستین میتونین بردارین و ببینین. بریم سراغ رشته ریاضی، سوالات زبان برای رشته ریاضی. خب من این مدادم رو روشن بکنم. خب سوال اول: After we had eaten lunch, we flew our kites. That was fantastic because we blank the kites ourselves. خب با توجه به گزینه‌هایی که داریم اینجا می‌بینیم، فعلی که بعد استفاده بکنیم make. جمله میگه چی؟ After we had eaten lunch، بعد از اینکه ناهارمون رو خورده بودیم، we flew our kites. شروع کردیم این کایت هامون رو بادبادکامون رو هوا کردیم. That was fantastic. خیلی خوب بود because we blanked the kites ourselves. به خاطر اینکه ما اون کایت ها یا اون بادبادک ها رو خودمون درست کرده بودیم. نکته‌ای که بعد اینجا بهش توجه بکنی و جواب سوال رو مستقیم در جا یه ضرب بهتون میده، we flew our kites هستش. خب قبل از اینکه اصلا این کایت رو بخوان هوا بکنن، کایت رو درست کرده بودن دیگه، درسته؟ و چون این الان سیمپل پست هستش یا زمان گذشته ساده هستش و عمل درست کردن کایته میره یه زمان قبل از اون، یعنی ما اگر که روی تایملاینمون در نظر بگیریم، اگر این زمان حال باشه، این من حالا بچه سیمپل پست رو با اسپی نشون میدم، اینجا فلو کرده کایتشو، خب ولی قبل از این اینجا بوده که کایتو ساخته، پس این زمان یه زمان قبل از سیمپل پست میشه چی؟ پست پرفکت. تنها زمانی هم که اینجا به ما پست پرفکت رو میده گزینه 2 هستش. After we had eaten lunch, we flew our kites. That was fantastic because we had made the kites ourselves. ما خودمون اون کایت ها رو ساخته بودیم. پس تنها زمانی که اونو به ما میده، تنها گزینه ای که جواب به ما میده گزینه 2 هستش. سوال بعدی: The students' final degrees will include the work and projects blank during the year. Done them, which done, that they do, which they do them. خیلی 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 آسون هستش. من مبحث adjective clause ها، relative pronouns ها، همه اینا رو بهتون قبلا یاد داده بودم. ویدیوشو این پایین براتون گذاشتم، حتما ببینین. ولی بیایم الان نگاه کنیم. میگه the students' final degrees will include the work and projects. نمره نهایی دانش آموزا شامل کارها و پروژه هایی که در طول سال انجام دادن میشه.
این معنی کل جمله است بدون اینکه حالا ما جا خالی رو پر بکنیم میدونیم معنی این میشه، یعنی میتونیم حدس بزنیم. حالا the work and projects، اینجا من باید یه adjective clause بذارم. خب پس گزینه اول در جا حذف میشه چون من relative pronoun ندارم اینجا الان، درسته؟ which, that, which. گزینه 2 3 4 ممکن درست باشه. حالا گزینه 2 حذف میشه در جا چون فاعل نداره. بچه‌ها یه clause توی adjective clause من relative pronounمو دارم و بعدش فاعل دارم. خب پس گزینه 2 در جا حذف میشه. پس این adjective clause منه که بچه دقت کنین adjective clauseتون شامل چی میشه؟ این خودش اگر بخوام فلش بزنم relative pronoun. پس من اول relative pronounمو دارم که that, which, who بستگی به جمله داره و بعدش subject و بعدش verbمو دارم. خب قبلا کامل بهتون توضیح دادم، بیشتر توضیح نمیدم که وقت ویدیو گرفته بشه. پس این adjective clause من میشه. گزینه 1 که حذف شد، گزینه 2 هم حذف میشه چون which done اصلا کو subjectش اصلا فاعل نداره. بین گزینه 3 و 4 دقت بکنید. The work and projects that they do during the year or the work or projects which they do them during the year. بچه این them object pronoun یا ضمیر مفعولی اینجا اضافه است. پس این اضافه است. گزینه 4 هم حذف میشه، جواب درست میشه گزینه 3. The students' final degrees will include the work and projects that they do during the year. Next one. If he had been blank in the family, things might have been different for him in so many ways. خب only child, the only child, the only children and only children. دقت کنیم بچه گزینه 3 و 4 در جا حذفه چون وقتی راجع به تک فرزند بودن only داریم حرف میزنیم نمیشه بگیم and only children. پس they don't make sense، در جا حذف میشن. بچه دقت بکنین که only child یا با an میاد an only child یا the only child که حالا بستگی به جمله داره، خالی نمیاد. پس این جواب اصلا خیلی واضحه. If he had been the only child in the family, things might have been different for him in so many ways. اگه تنها بچه خانواده بود خیلی چیزا میتونست براش توی شرایط مسائل مختلف فرق بکنه. بریم سراغ سوال بعدی. Women aged 60 to 68 running the marathon run on average 2 minutes blank year. 2 minutes faster each year, the fastest each year, fastest of the each year, faster than year. بچه این سوال خیلی جوابش واضحه. Faster each year. چون بقیهش هیچ جوره معنا نمیده. ببین جواب اگر که به سوال با دقت نگاه کنین مفهوم هر سال توش هست، درسته؟ یعنی هر سال average 2 دقیقه سریعتر میدوئن، درسته؟ پس تنها گزینه‌ای که جواب ما میده اولا که اونایی که fastest هستش حذف میشه، سوپرلاتیو نداریم اینجا باید کامپراتیو باشه، میخواد بگه سریعتر میدونن، نمیتونم سریع ترین میدونن، doesn't make sense, right؟ پس گزینه 2 3 هست میشه و از بین 1 و 4 گزینه 1 درسته. faster each year. We all know that when two people cooperate with each other, they blank better ideas. They come up with better ideas. این phrasal verb من بارها توی درس‌ها بهتون گفته بودم و خیلی هم تاکید کرده بودم که بچه‌ها to come up with an idea or to come up with different ideas or to come up with ideas یک phrasal verb بسیار مهم هستش. اینجا این خودش کالوکیشنه. to come up with ideas or an idea یک کالوکیشن بسیار پرکاربرد محسوب میشه که الان تنها گزینه میشه 4 چون بقیه معنی نمیده. They found better ideas, give off, measure, they don't make sense. Next one. You can use the device to scan the image and reproduce it on screen in an electronic event, plane, format or region. Electronic format. توی یک فرمت الکتریکی یا الکترونیکی. Event, plane, region, they don't make sense, right? بریم سراغ گزینه سوال 82. If you want something you've never had,
You must be blank to do something you've never done. If you want something you've never had, you must be to do something you've never done. You must be stable to do something you've never done. You must be willing to do something. You must be valuable or probable. تنها گزینه که معنی میده willing. You must be willing to do something you've never done before. اگر میخواید چیزایی که هیچ وقت داشته باشی، باید تمایل داشته باشی یا باید کاری رو انجام بدی که هیچ وقت تو زندگیت انجام ندادی. پس گزینه 2 درسته. In cold regions, houses need to have walls that will blank the heat from the sun. توی مناطق سرد خونه ها باید دیوارایی داشته باشن که چیکار میکنه که گرما رو از خورشید تو مناطق سرد، پس بهترین یعنی مثلا مقرون به صرفه ترین کار اینه که دیوارا یه جوری باشه که گرمای خورشید رو جذب بکنه دیگه، که حالا توی انرژی هم صرفه جویی بشه. تنها گزینه‌ای که معنی جذب کردن گزینه 1 هستش. absorb. Okay? forbid, grow up, stand for, they don't make sense. Number 84. She was fortunate to have been born into a family known for their kindness and generosity. اون خیلی خوشبخت بود که توی خانواده چیزی به دنیا، حالا جا خالی به دنیا آمد که برای مهربونی و بخشنده بودنشون معروف هستن. بچه‌ها وقتی که میگیم حالا این هم یه کالوکیشن خوب هستش، مثلا میگیم distinguished family, a distinguished career، یعنی چی؟ یعنی یک شغل متمایز یا یه چیزی که ازش به خوبی یاد میشه، ازش خوب گفته میشه به خاطر حالا اون ویژگی های خوبی که دارن. مثلا اینجا ویژگی خوب اون خانواده kindness و generosity هستش، یا مهربان بودن و بخشنده بودنشون هستش. A distinguished family اینجا میشه جواب درستمون. Social, fluent, cheerful اصلا معنی نمیده. Social family, fluent family, cheerful family. Number 85. According to French philosopher and author Albert Camus, a man without blank is a wild animal free in this world. A man without device, a man without habits, a man without ethics, a man without diversity. A man without ethics. So a man without ethics is a wild animal free in this world. یک مرد بدون اخلاق مثل یک حیوان آزاد تو این دنیاست. device وسیله، habits عادات، diversity تنوع، گوناگون اسم من نمیده. 86. As a teenager, she spoke her mind out of fear of being laughed at. She rarely spoke her mind out. She calmly spoke her mind out. She normally and comprehensively. دقت کنید. این قسمت جمله مهمه. Fear of being laughed at. ترس از این که بهش بخندن. خب وقتی یک کسی ترس داره از این که بهش بخندن، خیلی راحت نظرش و حرفاش و تفکراتش رو نمیگه. درسته؟ پس تنها گزینه‌ای که اون مفهوم مونده rarely هستش. اون به ندرت مثلا اون چیزایی که تو فکرش بود، تفکراتش رو به اشتراک میذاشت، راجعشون حرف میزد، به خاطر اینکه میترسید که خندیده بهش بخندن، تو صورتش بخندن یا مسخرش بکنن. So she rarely spoke her mind. Calmly, normally and comprehensively, they don't make sense. 87. She was frightened to blank when she saw her small daughter ran toward the busy street. She was frightened to death. این هم دوباره یکی از کالوکیشن های بسیار پرکاربرده. To be scared to death or to be frightened to death. Both are correct. تا سرحد مرگ ترسیدن. She was frightened to death. اون تا سرحد مرگ ترسید. When she saw her small daughter ran toward the busy street. وقتی دیدش که دختر کوچیکش دوید سمت خیابون شلوغ. So frightened to face blood illness. No. اوکی؟ خب بریم سراغ کلوز تستمون. تا اینجا سوال
یعنی سوالات زبان رشته ریاضی واقعا آسون بود. یعنی برای بخش وکب که خب یه لیست کامل از لغتایی که حالا توی سالهای دبیرستان و کنکورتون استفاده شده که مسلما همتون استاداتون به عنوان جزوه بهتون میدن، پس اون بخش حتی واژگانش هم به نظر من وکبش هم خیلی آسون بود. گرامرش هم که هیچ چیزی، یعنی واقعا هیچ چیزی. من یادمه که فکر میکنم اون چیزی که یادم میاد 1400 زبانش یه ذره انگار پیچیدگی بیشتر داشته. تا الان حتی یه سوال چالنجینگ هم ندیدیم. بریم سراغ کلوز تستش. The human brain is very mysterious. Many questions about the brain have یه چیزی. For example, why do we need to sleep or why do we dream? Many questions about the brain have not yet been answered, have yet not answered, yet to be not answered yet. دو تا گزینه تابلو، یعنی در جا حذف میشه. کدوم گزینه است؟ گزینه 2 و 3. Yet not answered، have yet not answered. ببینین خیلی از سوالات که راجع به ذهن ما، مغز ما وجود داره هنوز پاسخ داده نشده ان. پس من یک جمله پسیو اینجا میخوام. خب پس yet not answered، have yet not answered اصلا کلن غلطه. yet to be not answered غلط. میمونه گزینه 2 و 4. have not answered yet، have not yet been answered. حالا بچه اصلا گزینه 4 هم اینجا حذف میشه چون اصلا مجهول نیستش. تنها گزینه که میمونه گزینه 1 هستش. yet to be not answered گزینه 3. yet to be not answered doesn't make sense. yet not answered، not answered yet. یعنی اصلا واقعا جوابش واضحه. گزینه 1. So many questions about the brain have not yet been answered. Okay? For example, why do we need to sleep or why do we dream? Blank, lot about the brain that we still do not understand. خب they are a lot, there is a lot, it's so, there are so. گزینه بچه ها هنوز خیلی چیزا وجود داره که ما راجع به مغز نمیدونیم. اینجا یا there is میاد یا there are میاد. خب حالا پس they are a lot غلطه، it's so هم غلطه، there are so a lot، there are so a lot هم غلطه. درسته؟ there is a lot. حالا there are بچه ها زمانی میاد که اونور من کلمه ای داشته باشم که نونی داشته باشم که جمع باشه. مثلا there are a lot of books here, there are a lot of people here in this room, there are a lot of students in the class. خب اینجا there's a lot about the brain هیچ چیزی نیومده، واسه همین از there is استفاده میکنم، از there are استفاده نمیکنم. یه نکته هم بهتون بگم، این وسط حالا ربطی به کنکور نداره ولی ممکنه حالا کسایی که خیلی زبانشون خوبه اینو توجه کرده باشن. توی زبان محاوره و توی گفتگوهای محاوره توی انگلیسی روزمره بچه‌ها، حتی اگر که اسممون هم جمع باشه، یعنی اون ور اسم کلمه جمع داشته باشه که قشنگ مثلا books or pens یا هر چیزی، وقتی اول جمله میخوان there حالا از there are یا there is استفاده بکنن خیلی کم پیش میاد. یعنی این از لحاظ گرامری درسته بگم there are a lot of books in the library or there are a lot of students in the class. ولی توی زبان محاوره خب از اونجایی که گرامر زیر پا گذاشته میشه از there is استفاده میکنن ولی کانترکت شدهش نمیگن there is. There's a lot of pens on the table. There's a lot of books in the library. There's a lot of students in the class. خب پس اگر شنیدین جایی گفتن there's a lot of students, there's a lot of books, there's a lot of pens, there's a lot of apples، توی محاوره استفاده میشه و اشکالی هم نداره، ولی به شرطی که there is نگم there's کانترکتش بکنم. اینم یه نکته اضافی. Believe it or not, people used to think of the brain as useless stuffing blank. We now know the brain is our control center. خب بیایم اینجا.
Believe it or not, people used to think of the brain as useless stuffing. We now know the brain is our control center. خب بیایم جای خالی رو با کلماتی که داده پرش بکنیم. خب من اینو یه ذره کوچیک کنم. Okay. Believe it or not, people used to think of the brain as useless stuffing. Really, we now know. It's a pity we now know. To be honest, we now know. Of course, we now know the brain is our control center. تنها گزینه‌ای که معنی درست میده گزینه 4 هستش. قبلا مردم فکر میکردن که مغز چیز اضافیه که فقط همینجوری تو مغز توی کلمون گذاشتن پر شده. هیچ چیز خاصی نداره. Of course, البته we now know the brain is our control center. البته الان ما میدونیم که واقعا مغز ما مرکز کنترل ما هستش. So really واقعا it's a pity to be honest. اینا هیچ کدوم معنی نمیده. Of course البته که الان میدونیم یه چیزی رو گفته انگار میخواد مثلا بگه که اون چیزی که قبلا فکر میکردیم الان اونجوری نیست. انگار یه کانتراستی میخواد، یه تضادی انگار میخواد به وجود بیاره. Of course we now know that the brain is our control center. البته که الان میدونیم مرکز کنترل ما هستش. The surface of the brain is called the cerebral cortex. اون سطح رو مغز رو بهش میگن قشای مغزی. Cerebral cortex. It's the part of the brain that makes us intelligent, and it consists of 4 parts called lobes. The front lobe is blank of our thinking and feeling happens. خب the front lobe is the place of our thinking, which of our thinking بریم گزینه بعدیش رو ببینیم. That all of our thinking and feeling happens, where much of our thinking and feeling happens. خب یه بار دیگه جمله رو بخونیم. The front lobe is the place of our thinking. جایی که فکر کردنمون و احساساتمون اتفاق میفته. So the place اینجا الان این واژه درستی نیستش که بخوام واسه اینجا استفاده کنم. The place of our thinking. میتونم بگم the place where all of our thinking happens or all of our feelings happen. اینو میتونم بگم ولی the place خالی رو نمیتونم بیارم. The front lobe is which of our thinking happens? No. The front lobe is that all of our thinking and feeling happens? No. The front lobe is where much of our thinking and feeling happens. جایی که جایی هستش که بیشتر افکار و احساسات ما اتفاق میفته. So where much of our thinking and feeling happens. The front lobe is where much of our thinking and feelings happens. The top lobe processes information which is coming from parts of our bodies, such as our skin and muscles. The side lobe plays an important, easy peasy, to play an important role. این هم جز اون کالوکیشن هایی هستش که من صدها هزار بار توی همه درس ها تقریبا بهش اشاره کردم. نقش مهمی ایفا میکنه. این یه کالوکیشن بچه بسیار مهمی یاد بگیرید. Play an important role. اینو یاد بگیرین حتما. Or major role. To play an important role. خب این کالوکیشن مهمه یادش بگیرید. پس کسایی که این کالوکیشن رو بلد بودن درجا میزنن. Value, tool and effect, they don't make sense. Okay? خب so the side lobe plays an important role in hearing, speech and long-term memories while the back lobe processes images from our eyes. Okay? این از این قرار شد که ریدینگ رو بررسی نکنیم چون بررسی ریدینگ بچه‌ها میتونستید 10-15 دقیقه دیگه به ویدیو اضافه کنید چون حالا کسایی که منو میشناسن میدونن من ریدینگ رو چه جوری بررسی میکنم واسه همین ممکنه خیلی زمان ویدیو رو طولانی میکرد. بریم سراغ سوالات تجربی. واقعا بچه‌های ریاضی حالا ریدینگ رو بررسی نکردم ولی پارت A و B تون واقعا آسون بود. یعنی
نمیخوام واقعا بگم مثلا من خیلی همه چی رو گفتم اینا، نه، ولی واقعا اگه ویدیوهای ما رو دنبال میکردین یا مدت طولانی بود که ما رو میشناختین، حالا درس گرامر، درس وکب دیده بودین، به راحتی همه چون حتی واژه‌هایی هم که توی این درس استفاده شده، توی کنکور ریاضی استفاده شده بود و واژه‌هاشو همه‌شو هم من کار کردم باهاتون، همه‌شو، حالا یا تو 504 بوده یا تو بقیه ویدیوهای بوده که گرفتم. پس تا اینجا که خیلی آسون بود. بریم سراغ سوال کنکور تجربی، ببینیم که حالا این آسون تر هستش یا ریاضی. سوال اول: John was going to buy a table for his parents, but in the end he decided to make one. آسون، خیلی آسون. جان تصمیم داشتش که برای مامانشینا بره یه میز بخره، but in the end، اما در نهایت he decided to make one، اون تصمیم گرفت یه دونه خودش بسازه، خودم، خودش، خودمون، خودشون، make one himself، خودش. بچه من همه ضمیرا رو بذار اول اینو براتون، چه باید خط شد، اینو براتون بنویسم. reflexive pronoun. من همه ضمیرا رو بچه قبلا بهتون یاد دادم. subject pronoun, object pronoun, reflexive pronouns، صفات مالکی، possessive adjectives، همه اینا رو بهتون یاد دادم توی ویدیو آیه گرامر، پلیلیست گرامر میتونید پیدا کنیم ببینید. Next one. Many of our distant cousins, blank, hadn't seen for years, came to my sister's wedding. خیلی از حالا فک و فامیلای دورمون، دخترمون، پسرمون دورمون، distant cousins, who hadn't seen for years, which hadn't seen for years. الان با توجه به سوال قبلی تو دفترچه قبلی، الان دیگه 3 سوت میتونین رو جواب بدین. دوباره من اینجا چی دارم؟ adjective clause دارم، درسته؟ یا گفتم تو adjective clause هم حتما relative pronoun دارم، subject دارم، verb دارم. خب relative pronoun که تو همه گزینه‌ها هست، who, which, when, whom. خب بعدش چی دارم؟ subject دارم و verb. خب اینجا که subject نیومده، درسته؟ hadn't seen، verb هم اومده ولی subject نیومده، پس گزینه 1 و 2 در جا حذف میشه. بریم سراغ گزینه 3 و 4. when we hadn't seen، whom we hadn't seen. when غلطه، whom درسته، به خاطر اینکه چی؟ ندیده بودیمشون. با when نمیتونم من اینو پر بکنم، پس relative pronoun when اینجا غلطه. many of our distant cousins whom we hadn't seen for years، که خیلی وقت بود ندیده بودیمشون، came to my sister's wedding. Next year I'll get a job to pay back all the money I've borrowed from the bank for my university fees. Next year I'll can غلطه، این I will هستش. I will can نداریم، I will should نداریم. خب حالا I will need دارم، I will have هم دارم، یعنی I will need to, I will have to, or I'll need to, I'll have to. Both are correct. اما دقت کنین، I'll need that I، این غلطه. پس گزینه 3. Next year I'll have to get a job to pay back all the money I've borrowed from the bank for my university fees. I'll need that I'll need to get a job اگر بود میتونست درست باشه. سوال 79. خب یه conversation بین A و B. A میگه what blank at you look just like your father. What are you looking at؟ جوابش پیدا شد. What do you look at؟ What did you look؟ What you were. گزینه 4 رو که در جا باید حذف بکنین. WH question دارم. What بلافاصله بعدش auxiliary verb هم میاد، پس 4 حذف میشه. حالا are do did auxiliary verb هستش. You look just like your father. یه conversationی که at the present time، زمان حال حاضر داره انجام میشه و وقتی به یکی نگاه میکنین، نگاه استمرار داره، پس دید که هست چون گذشته است. بین do و are you looking معلومه دیگه به چی داری نگاه میکنی. are you looking at. Number 80. In blank of distance from the sun, the planets are Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune and Pluto.
in direction of distance from the sun, in location of distance from the sun, in scale or in order of distance from the sun. خب به ترتیب فاصله از خورشید in order of distance from the sun. دیگه بچه هر کسی یه راهنمایی و دبیرستان پیش دانشگاهی گذرونده باشه دیگه میدونه اینا ترتیب سیاره های منظومه شمسی هن. So Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune and Pluto. پس اوردرشون ترتیبشون اینه. و دقت کنید مارس نمیگم مارس. خب 81. It had snowed blank during the night and in the morning the garden was a white paradise. It had snowed heavily, fluently, strongly, directly. Directly و fluently که حذف میشه. ممکنه اون گیج بودنی که به وجود بیاد سر heavily و strongly بشه. وقتی میخوایم بگیم بارون شدید و یا برف شدید از adverb heavily استفاده میکنم. strongly ندارم. To rain heavily, to snow heavily. So it had snowed heavily during the night and in the morning the garden was a white paradise. در طول شب خیلی شدید برف باریده بود و صبح باغچه مثل چی شده بود؟ مثل یک بهشت سفید شده بود. Number 82. Oops. Number 82. The travelers who plan to leave next week should note that they face long delays because of the airline strike. Travelers who plan to leave next week should get note. بچه این کالوکیشن. اهمیت کالوکیشن ها اینجاست وقتی بلد باشین. Get note نداریم. Pay note, put note, take note. بچه to take note means to pay attention. To take note means to pay attention. بعد دقت داشته باشن، توجه داشته باشن که تأخیرهای زیادی خواهند داشت. Number 83. Although he is famous and has given many interviews, no one still knows much about his blank life. Sociable, inner, equivalent, essential. خب بچه دقت کنیم میگه although he is famous and has given many interviews. با وجود اینکه خیلی معروفه و خیلی هم اینترویو داده هنوز کسی خیلی راجع به زندگی نمیدونه. چون although داریم پس contrast داریم. یعنی معروفه خیلی هم اینترویو داده اما اگرچه که اینجوریه ولی خیلی کسی از زندگی شخصیش دیگه درسته بعد یه تضاد باشه. پس sociable life اصلا sociable life نه مثلا میتونیم بگم social life ولی sociable life پس این که اصلا رد میشه. خب حالا equivalent اصلا معنی نمیده معادل or essential اساسی پس این دوتا هم معنی نمیدن. inner life زندگی درونیش or private life. Number 84. Not caring at all about what the younger generation think of his style, the old gentleman likes to put grease on his on his hair to make it look lazy, fun, shiny. Advance. خب not caring at all about what the younger generation think of his style بدون اینکه اصلا اهمیت بده که نسل جدید چه فکری راجع به استایلش میکنن. The old gentleman اون پیرمرد مثلا متشخص likes to put grease on his hair to make it look shiny. دوست داره که از این گریس یا ژلا بزنه به موهاش که موهاش چی بشه؟ شاینی بشه، براق بشه. آسون بود. The police tried to the crowd from moving toward the hotel where the president was staying. The police tried to pause the crowd, avoid the crowd, contrast the crowd, prevent the crowd from. To prevent someone from doing something. جلوی کسی رو از انجام کاری گرفتن. این هم یک کالوکیشن مهمه. So to prevent someone from doing something. بچه کالوکیشن ها رو باید انقدر ببینین، مثال بزنین، استفاده بکنین که ملکه ذهنتون بشه که بدون اینکه اصلا بخواین ذره شک بکنین رو گزینه های و هیچ راهی نداره جز تمرین، استمرار، تکرار.
هیچ راه دیگه هم واقعا نداره. و اینکه الان ببین مثلا کسی که خب این کالوکیشن رو بلده یا این فعل رو prevent someone from doing something رو بلده، معنیش رو میدونه، سری میزنه وقت میگیره واسه یه حالا پارت آخر که معمولا ریدینگ هست، یعنی ریدینگ هستش و تایم گیره. یا مثلا to play an important role که تو دفترچه ریاضی داشتیم، یا to come up with ideas. اینا کالوکیشن های بسیار مهمه. من یک عالمه ویدیو براتون درست کردم که توش یک دنیا کالوکیشن ها، عبارت ها و چیزایی که در روز استفاده میشه رو بهتون یاد دادم. حنا هم همینطور. این ویدیوها رو زیاد ببینین، سعی کنین حتی اگر خود ویدیو رو نمیبینین تو گوشتون باشه، مثلا دارین رانندگی میکنین بذار تو گوشت فقط گوش کن بهش، انقدر گوش کن تا گوشت آشنا بشه. So to prevent someone from doing something. Number 86. Using these films as the main teaching blank, the company began a program of management training for small shopkeepers. Using these films as the main teaching aid, teaching ability, teaching custom, or teaching observatory. Teaching aid یعنی میتونیم بگیم که بچه teaching aid وسایلی هستش که به کمک تدریس میاد. مثلا حالا میتونه کتاب باشه یا هر چیزی باشه. Teaching ability توانایی تدریس، سنت تدریس teaching custom or teaching observatory. observatory که اصلا هیچی، رد درجا، رصدخانه، معنی نمیده. So teaching aid وسایل کمک تدریسی، اینطوری میتونیم بگیم. Number 87. Everybody knows that we've known it since kindergarten, where we were taught that cooperation and teamwork are not just socially acceptable behaviors, but they also help produce better decisions. خب حالا بیایم اول قبل از بلانک رو معنی کنیم، بعد از بلانک رو معنی کنیم، جا خالی و we've known it since kindergarten. ما اینو از زمانی که مهد کودک میرفتیم میدونیم. Where we were taught جایی که بهمون درس یاد داده میشد that cooperation and teamwork همکاری و کار تیمی are not just socially acceptable behaviors نه تنها رفتارهای پذیرفته شده اجتماعی هستن but they also help produce better decisions بلکه حتی به ما کمک میکنن که تصمیم گیری های بهتری بکنیم. So cooperation and teamwork are not just socially acceptable behaviors but they also help produce better decisions. Okay? حالا با توجه به این همکاری teamwork میبینین cooperation teamwork two heads are better than one دو کله از یک کله بهتر کار میکنه، دو عقل از یک عقل بهتر کار میکنه. دیگه جوابش معلوم شد. Too many cooks spoil the broth. آشپز که دوتا بشه یا شور میشه یا بینمک. Actions speak louder than words. اعمال آدم ها نشون دهنده رفتارشون. اعمال آدم ها، اون شعر فارسیشو نمیدونم، یعنی اعمال، کلمات مهم نیستن، مهم اینه که تو عمل چی کار میکنی، معنیش این. And birds of a feather flock together. کبوتر با کبوتر باز با باز. پس تنها گزینه‌ای که جواب میده گزینه یک هستش. دو عقل از یه عقل بهتر کار میکنه. شعرش اونو اگه یادتون میاد به من بگین. When we are so interested in an activity we enjoy that we lose track of time. به به عجب کالوکیشن قشنگ. بچه این سوالای کنکور چیزای خوبی توش داره، کالوکیشن های خوبی توی reading comprehension یا تو close testش پیدا می‌کنی، حتما یه جا بنویسین. الان we lose track of time یعنی زمان از دست در میره، خیلی خوبه. Time flies زمان عین برق و باد میگذره. So when we are so interested in an activity we enjoy that we lose track of time. وقتی ما انقدر علاقه به یک کاری داریم که اصلا انگار زمان عین برق و باد میگذره یا زمان از دستمون در میره. We are in a state of flow. توی حالت انگار جریان قرار گرفتیم. The activity art, playing piano, surfing or playing a game. این فعالیت میتونه مثلا نقاشی باشه و فلان باشه و پیانو زدن باشه و سرفینگ باشه و اینا. خب اول از همه ببین آکن داره میگه این اکتیویتی میتونه فلان چیز باشه یا ممکنه فلان چیز باشه. خب پس اون سنس یا اون فیلینگ یا اون حس میتونه ممکنه رو بعد به ما بده. از یه طرفی دقت کنین playing piano, surfing, playing a game. ing. پس من اینجا چی دارم؟
parallel structure یا ساختار موازی. پس این ساختار موازی بعد حذف بشه. در جا گزینه 1 و 3 حذف میشه چون making میخوام. حالا خب پس the activity could be making art, the activity of making art. بچه گزینه 4 معنی نداره، ما به فعل احتیاج داریم. could be میتونه باشه نقاشی، could be making art نقاشی یا یک هنری یه چیزی رو خلق کردن، playing piano پیانو زدن، موج سواری و غیره. پس گزینه 2 درسته. People who experience flow in their work آدمایی که این جریان رو تو کارشون احساس میکنن or blank are likely to be happier. So people who experience flow in their work or income or discount or hobbies or guidelines توی کارشون و یه چیزشون. خب بچه ها اون ناونی که بعدش میاد و یه جورایی انگار یه ربطی داشته باشه. work or income اونایی که این جریان رو تو پول و کارشون احساس میکنن، درآمد و کارشون احساس، پس این غلطه چون داره میگه فعالیت باشه. اینکام چه فعالیتیه؟ دیسکاونت فعالیت نیست. گایدلاینز هابیز توی تفریحاتشون، کاری که تو مثلا اوقات سرگرمیشون، اوقات فراغتشون انجام میدن یا سرگرمی هاشون میبینن. پس اون آدمایی که این جریان در کار و سرگرمی work or hobbies میبینن آدمایی هستن که انگار مثلا هپی ترن، خوشحال ترن. حالا میگه moreover people who include spirituality in their daily life tend to be happier. moreover به علاوه people who include spirituality کسایی که معنویت و روحانیت، معنویت رو اضافه میکنن in their daily life تو زندگی روزانه‌شون tend to be happier. اونا هم آدمای خوشحال‌ترین. Practicing spirituality تمرین معنویت و روحانیت is a way of and trying to understand the wonder and beauty of existence. خب is a way of، حالا بیایم اول جا خالی رو در نظر نگیرم، فقط از trying به بعد معنی کنم. is a way of trying to understand the wonder and beauty of existence. یکی از راه‌های فهم عجایب و زیبایی‌های خلقته. خب حالا فهم ببینیم دیگه چیا میتونه باهاش همخونی داشته باشه. is a way of accessing دسترسی به عجایب و زیبایی های خلقت. یکی از راه‌های دسترسی معنی نمیده. donate این که دیگه درجا هست میشه. donate اصلا اینجا معنی نمیده. inspiring الهام بخشیدن و سعی در فهم الهام بخشیدن عجایب و زیبایی ها هم معنی نمیده. اینجا میمونه گزینه 1 و 4. recognizing is a way of recognizing and trying to understand. شناخت یکی از راه‌های شناختن، پس اینه که معنی کامل درست ما میده. So is a way of recognizing and trying to understand the wonder and beauty of existence. 91. خب حالا بیایم اینجا. Some people by going to a place of worship or praying. Some people do this by. Some people who do it by. من اینجا اصلا به adjective clause احتیاج ندارم. Some people that are doing, some people whom they do this. نه باشه، اصلا گزینه 2 3 4 درجا هست و اصلا some people by going to a place of worship and praying. اصلا اینجا adjective clause احتیاج ندارم. So some people do this by going to a place of worship and praying. یه سری آدما این کار رو انجام میدن با چی؟ با رفتن به مکان‌های برای عبادت. Some people practice yoga or meditation. بعضی هم که یوگا و مدیتیشن انجام میدن. Some people go long walks in nature. یک کالوکیشن مهم. To go for a walk or to go for long walks. جمع اومده دیگه اش هست میشه. So to go for درجا میشه جوابش گزینه 4. اینم از این دیگه. دفترچه بعدی باشه واسه انسانی و هنره. من تو ویدیو بعدی انسانی هنر و ویدیو بعدش منحصرا زبان و خارج از کشور بررسی میکنم. میگم ریدینگو ندیدم
چون من فقط از دفترچه فقط سعی کردم یعنی قسمت A و B شو براتون یه جا اینجوری تایپ کردم و اینکه خیلی آسون بود جدی. یعنی من یادمه که سوالای پارسال یه ذره انگار چالنجینگ تر بود. ریاضی که فوق العاده آسون بود، یعنی از لحاظ گرامر هیچی نداشت. قول میدم هر کی حتی یک بار درسای گرامر که من براتون آماده کردم دیده باشه، اصلا هیچی، رو هوا گرامر رو جواب میداد. و وکبم که خیلی راحت بود، واقعا خیلی راحت بود. میگم واقعا به جرئت میگم 99% چیزایی که این تو اومده بود و من براتون کاور کرده بودم و خیلی ساده بود. اینم از این. امیدوارم که لذت برده باشین. بچه‌ها من اگر که توضیحات اضافه راجع به مثلا adjective clause, relative pronoun, reflexive pronoun اینا ندادم، به خاطر اینکه ویدیو آلردی طولانی بود و خیلی طولانی تر میشد. همه این درس‌ها کاملش تو پلیلیست گرامر هست. لینک پلیلیست این پایینه، لینک ویدیوها این پایینه. هر ویدیو رو خواستین ببینید روش کلیک بکنید، بعد از این درس ببینید. اگر هم جایی از این سوال‌ها براتون بین همین تو دفترچه ریاضی و تجربی متوجه نشدین یا نفهمیدین که چجوری شد، حتما سوال بپرسین، جواب میدم. و برای ریدینگ هم میگم، من سوال ریدینگ رو ندیدم ولی فکر میکنم که بیشترین مشکلتون توی همین بخش اول و دومه چیز بود، ولی اگه خواستین ریدینگ هم براتون بعداً آماده میکنم میذارم. مرسی از اینکه تا آخر ویدیو همراهم بودید. امیدوارم که سوالاتتون برطرف شده باشه، امیدوارم که زبانتون رو بالا زده باشین، یه نمره خیلی خوب ازش گرفته باشین. بسیار خوشحال میشم که اگر ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، به دوستان خودتون معرفی کنین، لینکش رو از بالا یوتیوبمون بردارین یا از تو گوشیتون شیر بکنین با دوستاتون تو واتساپ، تلگرام، اینستاگرام، هر جا که هست و فضای مجازی. این حمایت شما، لایکتون، کامنتتون، شیر کردن باعث میشه که ویدیوهای ما به دست کسایی برسه که هنوز ما رو ندیدن، ما رو نمیشناسن. ویدیوهامون میره براشون به عنوان ساجستشن یا ویدیوهای پیشنهادی میره تو صفحه یوتیوبشون، میتونن ما رو ببینن و از بیش از هزار ویدیویی که تا الان براتون آماده کردیم به صورت رایگان استفاده بکنن که زبانشون رو تقویت بکنن. Till another lesson, love you guys so much, take care, see you soon and bye bye.